شما بگم یک نکته بسیار ظریف اویه که اگر ما امام را نشناختیم و او زمانیم که حادثه عاشورا رونما شد، یکی از وجوهات چی که حادثه عاشورا رونما شد امی بود امام وقت خود نشناخت، امام وقت و امام زمان خود نشناخت. خب چرا یک جامعه، چرا یک سوسایتی امام وقت خورا که خبر است که ای فرزند رسول خدایه، خبر است که ای فرزند علی مرتضایه و دبری او چاشنی ایمان و او جوش و ولوله که در زمان رسول خدا بود، خب چیکار مونه؟ اور طرفش بعد از رحلت رسول خدا اور طرفش توجه نمیدن، از بین موره ولوله مو هم میتر مشیم. یک زمان بسیار زیاد نسبت به امام خو، نسبت به رهبر خو مثال کے طور پر ولوله نشو میدیم، لیکن بعضی علتها را اگر مد نظر نگرفتیم، توجه نکردیم، ریزنز طرف سے توجه نکردیم یا فیکٹرز طرف سے توجه نکردیم، امکان داره موشموم بوری به طرف انحراف. امام وقت اگر باید، امام زمان باید، امکان داره که ما خلاف شی استاده شونیم. بسیار بسیار افرادهای مهم، اصحاب خاص دیگه شما میگم اصحاب خاص از کوفه که مسند دی شما گفتم مسند خلافت علی علیه السلام بود، آمدن در سرزمین کربلا خلاف امام جنگ کردن. چرا اینطور شد؟ ما میخوایم از قرآن جواب بدیم شما را. قرآن عمده گفته که چرا شهر کوفه اوتر شد، چرا مردم امام وقت خورا ایله دادن، نه فقط ایله داد بلکه در خلاف امام خود، در مقابل امام خود استاده شدن. ما باید دو زمان باید بوری سلیمان ابن صورت خزائی ولی انسان ها که بعدم توابین جور کرد در وقت چی امام را ساعت نداد بوری افکار زیر مطالعه کنیم. یک دن زن از فرانس بوده، یازی جرمنی بوده، فقط برای سید ابن طاووس رحمت الله علیه، فقط برای یک عالم، سید ابن طاووس محدث بوده، عالم بسیار کلان بوده من شیعه، فقط برای یک عالم پی اچ دی مونه، غیر یک زن برای یک عالم مایه پی اچ دی مونه. تو مگز برای افکاری سید ابن طاووس از هر چیزی که پرسان کنی او زن مگفت. چرا؟ چون که تقریبا چند سال فقط مورد مطالعه قرار داد وجود مبارک سید ابن طاووس رحمت الله علیه را. ما شما میتریم باید بوریم در اون زمان سلیمان ابن صورت خزائی چی شد که یکی از اصحاب بود، امام را کوی کد، دعوت داد، لیکن وقتی امام درو دعوت میده که بیا به طرف عظمت جنگ کو، کد عظمت ساتھ بدی، کافایشی سستی مونه، کافایش سستی مونه. بعدا پشیمانم مش البته و پشیمانی چی کنه. خب چرا وضعیت کوفه تر شد؟ چرا کد امام وقت خوی تر کد؟ ما باید توجه داشته باشیم که ما کد امام وقت هم نکنیم. قرآن ما جواب میده فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. دو علت مهم را قرآن درو جواب میده که مردم که امام وقت خو ساتھ نمیده. یک ای که ذکر پروردگار عالم یعنی ضعف معنویت، من یک معاشره اگر حاکم شد معنویت از بین رفت، راز و نیازها چی فردی چی اجتماعی از بین رفت، در جایش دنیا پرستی مایا، در جایش هوا و هوس پرستی مایا و او معاشره و او سوسایتی که ازانی من برادران من جوانای عزیز که اگر منشی هوا و هوس مات، ذکر خدا از بین رفت، معنویت از بین رفت، یاد چون باشه که اونجا اگر امام وقت باید مردم تسلیمست نموشه. امام به عنوان یک نفس زکیه ممکنه مورد هجوم دشمن ها قرار بگیره. اونجی بسیاری از افرادها که قبلا داد و فریاد بلند مکد برای مثال کے طور پر مگم لبیک یا مهدی علیہ السلام
به طور کلی جامعه، اجتماع، سوسایتی اینها پشت منن صلات را، پشت منن معنویت را، پشت منن ذکر خدا را. و بهترین ذکر خدا مصداق بسیار واضح ذکر پروردگار عالم او نماز است. امروز از من معاشره ازمو جوانها مسجدها خالیه، پیرها با کلاه مایا، جوانها باید سوسایتی باید بره به طرف معنویت، دعاها باید بره. یک. دو میگه واتبعوا الشهوات فسوف یلقون غیا. دویمنا علتی که سوسایتی کوفه، دویمنا علتی که توجه کی طرف اسم، دویمنا علتی که سبب و فکتری که مردم کوفه کد امام خصات ندادن و مسلم ابن عقیل را تنها گذاشتن، دویمنا علت چیه زن من؟ شهوت رانی بود. عیاش، شرابخوری عام شد، دختربازی عام شد، کنیزبازی عام شد. شهوات یعنی معنیش فقط سکس نیه، جنسی مسائل نیه. شهوات یعنی او غرایزی که در درون انسان است، هوا و هوس ها، اونها دغه مردم دغه میزنا شد. یک دنه عام آدم بسیار خوب جمله میگفت، یک خوب بیچاره ډرایور بود، مرد خدا بیامرز شیر. من میگفت که من بچه ما زمان ما قوم نرفته دی. خوب جمله میگفت، گفت تو که در میگی در دنیا چند عجوبه است. چند عجوبه در دنیا؟ آفت یاشت. یک عجوبهش هم احرام مصر دیگه که اونا جور کردن. مگه فرعون چقدر ناز میکرد که احرام مصر جور کرده. امی فرعون اگر دمزی زمان دیو نمیشه. او میگفت اگم با کل. ما گفتم چطور؟ گفت تو دنیا چقدر هوا و هوس، چقدر ترقی کرده که او احرام مصر در مقابل از این بیلدینگ ها هیچیه واقعا. در مقابل برج خلیفه در دبی هیچیه دیگه. او تکنولوژی هر کی داره. درسته اونا که دیسک جور کرده، اینا که تکنولوژی جور کرده. لذا سوسایتی که زنی من برادرانی من در شهوت رانی مبتلا شد، او چیکار میشه؟ روی بریش یک نفس زکی از بین موره، در فجیع‌ترین حالت، در مظلومترین حالت به شهادت میرسه او شخص. لیکن مردم آواز بلند نمونه. یک عده‌ای 72 تن که در کربلا آمد جمع شد، مانند اونزو افرادها فقط ما یک امام وقت و ساعت میده، کد امام وقت و ساعت میده. چرا؟ چون که اکثر معاشره رفته بود به طرف شهوات و تبع الشهوات. شهوات زن من اگر جامعه اسلامی او ارمانهای دینی و اقدارهای دینی و او ویلیوز دینی و اخلاقی من معاشره از بین بره و او دیدی از اینکه ما برای چی پیدا شدم، از کجا آمدم، از افریقا آمدم، از استرالیا آمدم، از کجا آمدم در این دنیا و برای چی آمدم. اگر این آرمان را ما جوابایش بفهمیم و او آرمانها و او اهداف بلندی که پروردگار عالم میخواه که ما شما در کمال برسی، اگر او انسانها در منی معاشره کم رنگ شد، باور که این حادثه عاشورا رونما میشه. واقع عاشورا رونما میشه. واقع عاشورا رونما میشه. ما شما باید از زن من توجه داشته باشیم که چرا این چیز در او زمان محقق شد و یک حادثه رونما شد. چرا ابا عبدالله علیه السلام، ما برایش سوال ایجاد کنم، چرا ابا عبدالله علیه السلام بجز فداکاری، بجز قربانی، بجز از اینکه جان خود قربان کنه دیگر راه ندید ابا عبدالله علیه السلام؟ چرا ابا عبدالله را انتخاب کرد؟ چرا ابا عبدالله علیه السلام کدی یزید در گفت و شنید و تیبل تاک نکد؟ دیگه بعضی روشن فکرها امیر مگنه بابا جنگ و جدال چی مونی بیا تیبل تاک. چرا ابا عبدالله علیه السلام یزید اصلاح نکد؟ فقط در یک جای رسید که باید ما قربانی بدم، فداکاری. اون ایتر فداکاری که بدترین صورتحال چی شد؟ این را در دیگه انداز بگم. چی شد؟ مانند یزید شرابخور
مانند یزید بدبختترین انسانی در او زمان اما حاکم اسلامی را قبضه کرد و حکومت کرد برای مسلمان ها. چرا عزیزان من باید ما شما اینها را طرفش توجه بدیم و اینا باعث عبرت شونه برای ما شما.